اخطار انتقام جویان، انقلاب و طالبان. به نام خداوند بخشاینده و مهربان، باز هم خوش آمدید به یکی دیگر از ویدیوهای چینل کابل وایس. تقاضا می نماییم که تا آخرین ویدیو با ما بوده و چینل ما را سابسکرایب نمایید تا از خبرهای جدید و روزانه ما با خبر شوید. رزاق مأمون در گزارش نامه افغانستان می نویسد: اخطار انتقام جویان، انقلاب و طالبان. بریگادهای مقاومت برای ضربه‌زنی سریع به طالبان ابراز وجود کرد. در اطلاعیه نخستین بریگادها چنین آمده است: ما بر این باور هستیم که نیروهای طالبان زیر چتر دین از خواهشات نفسانی و قومی خود دفاع می کنند. گرچه ما هرگز به خونریزی و قتل هیچ مسلمان راضی و خوشنود نمی باشیم، لکن وضعیت فعلی کشور ما را مجبور به آن کرد که برای طالبان ابلاغیه ارسال کنیم. ما تاکید بر این داریم که هرگز تهدید نخواهیم کرد و مثل گروه هایی که در 20 سال اخیر پس از شهادت قهرمان ملی کشور خون ملت را به قیمت دلار و برادران ناراضی کرزی فروختند، نیستیم و نخواهیم بود. عمل ما سریع، قوی و همه جانبه خواهد بود. از ننگرهار تا پروان، بلخ، هرات، پکتیا و سیستانات. ما انقلابیون شجاع و وطن پرست داریم و به هیچ وجه اجازه چور ملت را برای چند دوست که در یک جغرافیا جمع شده اند و چند وحشی که زیر نام قوم و دین این دو عنصر را در بین مردم و جهان منفور کرده اند نخواهیم داد. انتقام جویان انقلاب اسلامی با شناخت کامل از دشمن، عناصر حامی و خواست آنها در منطقه، این بار بر هر فتنه آنها غالب بوده و متعقن به آن است که این گروهک غیرت جنگ رو در رو را نداشته و تنها قدرت آنها فتنه آنهاست. طبق یک خبر دیگر، آماش نیوز در برگه رسمی فیسبوک خود می نویسد: سفارت افغانستان در ایتالیا، سفیر خودخوانده طالبان را بیرون کشیدیم. با تشکر از این که تا آخرین ویدیو با ما بودید، جهت حمایت کانال یوتیوب کابل وایس را سابسکرایب نمایید تا از خبرهای جدید و روزانه ما با خبر شوید. تا خبرهای دیگر، الله یار و مددگارتان. اوقات خوش داشته باشید.